یالا. یالا. فاطمه خانم خوبی؟ سلام خسته نباشی. سلامت. حالت خوبه؟ ممنون. سلامت. بفرم.
همه اسم سلام. حالت خوبه؟ مادر جون یواش بیا. یواش بیا. از جمع نمیتونی بسی بیدارم. سلام. خوبی مادر؟ قیامتی همین گاری قرار یا بارون بزنه نزدش اورش شیط همونه. سلام. حسنا خوب تا یک کاپشانی ساسی که بول سرده کاپشان نصیبانه نه من نوعی بیون در رفت سر مادر جا هم در ناراحت هم بفرم بفرم ایدو خیلی خشوی خوبی سلام قیامتی بفرم مادر من نوعی همون رو عملاتون تی مادر یه ساعت دیر اومد مادرم نونست در زران نبیهنده هنگه برم حتن رو اون به طور من زانه جفتش بخوام بیا
ساعتی هفته چه نگیریم ما خیلی نوی و جیمون به آفیس شکنیم این زحمتی چشیدین سیه بریم ساعتی هفته نگاه خطا زفت بود مشکل در نگاه دوی دوندری چیزی که چه بیرو ما آفیس شکنیم نوی و جیمون به آفیس مادر خیلی خشومه زحمت کشید دست تنه خشید پیما من تو فلاش دیگه بیست شدگی نوی و جیمو بیام من سر سفارش شدم که مشکل دارم گم خدا دوی دویده فقط زفت و سرکومه استری مای نوی خواسته جیم ما ای زحمتی مای چشیدی اصلی بچه نبین سی چه مو مثلا هیچ کاری نچرم پستا زور زیرم نه چی حضور پدر اگه چی بچه بله پر دوی دویده و دوی چه و دوی که بیاتی من پیما پی مده ای سازم هیچی و هم نگه فقط بچه تبار زیر رگم نه به هر حال مادر قسمت نبی حالا لای پر نه قسمتی بسه یه مومه ساعتی شما که مشکل کن دوی دوندری ما نوی خلص جون بای زحمت چشی سی نوی مو بیم ما کار دستی سن چه میکنیم زور تو زید من زیر نظر دکتر بیرون ما هنگین شد به خاطر مشکل که من داشتم یه اتفاق از سر دو اون رو زن عملیات اون دیگه سرم تون برای شی دویدم اگه دیگه می برای شی دویدم پای کاریت نشتی بوی نونم جان به من گسا بود نونم بود ساعتی چه نگاه ساعتی مرزا بودیم ما پیش شنیدی یه نوه و جیمو بیا ایسی مای سن روشنی گین پخیگز نکره بچه باید رای و همینم مشکلی بی اگه مشکل دارم گون دوی دویدیم من یاد نگیرم ساعتی هرچی نگاه خطا زب کو سرکو سری مامنه ایما شاچه بین چی یه نوه و جیمو بیایی ای زحمت چشیدیم سی این نوه دین دوی بی نه اول یه نه خراب هر چختی باید ایما ایسی ایسی مامی هر چه کنسه میچه که پخل بچه زینه کبتا بارش را همین مشکلیت سبی مشکلیت اول دوشی خیلی سپارش این دوی دوندی این دیداوی کریما مشکل داشت هم دوی دوندی ایما داد پست بگو من میلو دیگه ما مشکل خیلی بسیار جیمو بیاید ای کلگه قسمت بی که دای مجلی داخل درام که نه قلبم بزنه نزه من ساعتی از چه دون گفتم خطا زب کن که مشکل دارم گم دوی دوندی دیشن را گم پس ساعتی از چه دون گم خطا زب کن من هم سرازی مکو پیش یه نوی و جیمو بیایی زحمت چشیدیم و بینر بینم تش در مشکلی چی بود خودت تا چی به سر ببین بگم چه نه زور چی زیران نه کار سی چه عموده تا اولی چه دکتر خوش سیغ چه یه خوش سیغ دیبون سومی خوش سیغ دو بیان چهارمی سیغ حالا 4 تا سیغ خب نه بعد دوباره برای زن نظرش من این دکتری که صبح برم پی دکتر قابل پیروی کن من نیبو پیروی بود چه تا پیروی نکنه باید برم حسن سیما سرد میکنی نه دیگه الان باید جلوگیری باید بسه فعلا نه باید تا 6 ماه ما جلوگیری دایما تا قلمی بایی مادر هم نگران نبود به هر حال همین دیان چیزی نبوده ما این من اتفاق ساعتی خانم هم واقعا با ما گفت میخوام در جریان بیام که با خانم ازدواج کردم ما بخوام که پهلخا قسمت نبی بسه واسه هم بی بسه می مازه می بو بی بسه زندگی نکنی حتما باید بسه آن داشته بود ساعتی چه زندگی خطا زب کن در اکسای در جیزه دون جه در جیزه دون لوره دون خب هم زن نظر دکتر بی ما در هم ده اتفاق وست آمین دی و هی ذره هم پامنه چی بود پناه برخواه هم پروری راتی جبله زنی خانم هم ناراحتی بود هم نه پامخ سیخشون میگم خوش از زودا پامخ پیش چه دون سفارش دون خطا زب کن چه بین نره
هم بسش بین هم خوش از یتابی نه دیگه هم تلاشی که مخصی هم خوش نایت چه بیام. نزوری زی هم ده خیلی شرسی خوش حالا تانه شک به هر حال خدای خاص بسیاری مایده هم ما پیگیریم هم انشالله من هم توکل بخیر تلاش مونه کنیم نامی نیستون نه خیلی خب خیلی داغون چه ناراحت و بیگیریه همیشه گفتم هیچ خیلی ناراحت مکن هیچی من گریه و زاری نی 10 تا پرسم چی گم تانیرم نه ایما بی کارتسنی بامران ساعتی شدم پیش شدم که آن نوی جیه اجام بیایی هیچ باید دویم اتفاق سیزی واسه دیت اتفاق ما مشکل از منه مشکل دارم خب الان از اون نظر دکتر تا من دوباره گیت خیلی مشکل دارم بیان دوی دوندی خط زیاد چیزی هم به سیمان همه یه هایی اتفاق ما هست پیش شدیم یه نوی بجیدم بیا یه زحمت چشیدیم سی نوی من خیلی دل مخابط داشتم ولی خب وقتی نبود تقصیر نیست دکتر عملی تلاش پیدا نشد بشم دست دیگه اون پس چه چی اتفاق هستی هیچ کاری انجام نام من فقط یه شو حالم یه چمی چمر من درد اومد خب بعد رفتیم دکتر اومد صبحش یه چند حالم بروبی صبحش یه چند یه دو تا قطره لچه بینی داشتم خون بعد رفتیم بیمارستان که بره خونه تو تا صبح بیو تا خورده بیشتر خونریزی شدیدو ما شومیم همین رو بخور رفتیم صبح رفتیم بیمارستان خیلی حالم بد بی گوری بیمارستان بدونی چه سونجرافی بجره بستریم چه بستری چه بچه داخلش هم مرده بی ولی بستری چه خونریزی بندو بش دلو خونریزی نجیرو دکتر سونجرافی هم نراشت تا شوش نراشت تا صبحش هیچی بعد اون رو سونجرافی شو که بچه بین رفته بعد من یه قرص نازر زونو که تا دوباره خونریزی بجره تا بچه سیق دو بود هیچی بچه یه خورده سیق دو بی ولی یه چمی و بقایش مونده هلا یه چپش 5 سانتش ایما حالا دو قرص دامی که با دو دارول بخیه تعرفو ایما دست ایسو قرص مچه سنو وجر رازی دیگه بچه زینه بچه کرده بین مو معمولا راستی دون دیو کنیم نه مشکلی بی زور زیدی با توی اتفاق هستی ما خیلی شاکر میشه نوی و جیمو بیایی یه زحمتی ما چشیستی یه نوی بی خب ما زور نیسته من زیر نظر دکتر بیام ما از عروسی چردیم با برفتیم زیر نظر دکتر میه هوی باردارو بیام خیلی درسته که این مشکل دارم باردارگیم هی تون دوندری کرد ما زیر نظر دوندر رد نبود یه کار دست مجرفتی تا ای بس صد ماسسی خواه بجرفتی اصلا تو برای یه کار دارش خب رفتم زیر نظر خود روی دکتر چندی کار سخت سی مادر فعلا شاید هیچ وقت هم بچه یا دار خوش هم و خانم گفتم هلای ما بسه نیخیم هلا سیسه مو بسه خوشگاه ما از میگویم نیخوام بسه هلا صبر و خوش اصراری که تا یه بسه هلا بذار بعدا هلا ما زنده مونه کنیم بعدا هلا بی بسه هم زندگی کنیم تا منیم چی بود یه بسه بیاریم سی شیرینی زنده خوبه ما تلاخی گوی مشکل دارم خدا نکرده امید اتفاقی سی خود و اصلا ولش کنه ما اصلیمو گشته به هر حال بینیم هر چی قسمت بی توکل بر خدا آینده ما بریم جلو خوش سرنگاریش که شاید بازم خود دوباره هم نجران او اتفاق قدیم سیخش رو است چه خوش ساجم حالا بازم پناه بر خدا تا نمیشه حالا هیچ نجران نبود هم خود ناراحتی کنی هم خانم ناراحتی بود من نفس خبره بود دار ایوه میگن باورون چی گفتم البته چی کار اتفاقی افته قابل پیش بینی نه اولش بچه نالون بود حالا فردا هم باید بریم یه سونوگرافی داره یه از اون زنین یه ذره از اون زنین به هم باید پاچو بالا تا برای انشاءالله منو شاید خدا کنده مشکل سی خوشه پاچو به حالا به هر حال یعنی بازم دکتر خوبتری رنگ یه بیمارستان خوب این بیمارستان که رفتیم زیاد خوبی بیمارستانش ولی دکتر و ایلش خوب نیست زیاد رسیده ای نگره اینه بسخ سخت دو بی اینه بذار که یه دارو بزن که کامل رفع بود من بی
یه دارو سید زلو سخت زنین زین بی واسه خب بعد خیلی خواسته خشه بینره اینا اشتباه دکتری بی اول باز سونوگرافی بگرفتی خب اینو من اول دارو زلو سخت این کردنه بعد سونوگرافی گرفته دوباره دارو اشتباه زین بی تو سعی که ایمان خیلی نچدی گفتیم ناراحتی بوی ما هم سینه گفتیم گفتم ناراحتی من بوی در بیاسته ایمان جا باره جا که پخت لیشو خیلی من قرار پرسه که دمت پرسه نچه من پای میوه بخیر دای نیخه ها نیخه سیب پوست بچنم سیب بخیر نه نه دایزون خود نه ارسی خیلی نخون بید توتی گایا بارمی هیچ نیخه هیچ چیز نگران نبود بله، اتفاقی بله. الان تمام تن آرال نکرد درست شد. نواتم این مشکل به تو بیازه نبی مادر نی خوابیدی شو حالا قسمت نبی ها خیلی قسمت نبی ها. یکم باز نوادی تبو خیلی زب بشید من مشکل به تو بیازه نبی نه مادر الان یه حبیل تیزنی خانم ناراحتی بود مقام نه بی احترامی که نه بی احترامی خانم به هر حال نیبول ناره نه خب خب شاید نبی حالا مشکل ما تیت بود ما همین 2 ماه هم بول میزنه یه دکتری بید فکر کنم مال همو تو چه خوشی گفت من هم کارش نمیدونم خدا که ناراحت بود من کارش نمیدونم من گفتم یک بلکه بهشون مال همون سابقه خشی سابقه من بهش گفتم همون قبل از روسی که با خما هم گفت که من اینه دارم حالا بعد از روسی هم در خوش بخوام بس دارم ما هم گم رعایت کو خدا نکرده ما هم سن بالای مشکلی زاده و حالا بحث را سن بو یا نبود حالا صبر کنیم تا 3 سال 4 سال برده منیم خوش در به هر حال ما هم در قسمت بیش بس دار و ما هم در گفتیم الحمدلله هم یه باره یه اتفاق سیش از که شما دردی که مش مالستان و یه اتفاق وقت در خدا قسمت به هر حال در من میشنم پیش شدم در این بچه زنه گره بچه داردم الحمدلله خدایا شو این زحمت چی که به چشه نوی و جیش بیار شاد شدم تا شما اگه ببین رای من راستی روی توت حالا میگم این دست میدین سر دست میتونیم بشینیم نیم بخواهی آن کار شکنه فعالیت شکنه توکل بر خدا نامی نیست و به هر حال ناراحتی ما هم ناراحتیم ناراحت هم به هر حال یه بچه هم یه تا 2 ماه 2 ماه نیمش بیده هم در خانم خود ناراحتی بیاد نه در ناراحت سرکر شدم دستم در نکنه خشونی خود تذب کن بیا سلام خیلی در قسمت نبی به هر حال بازم نامی نیستم هی و زنده ادامه ایدیم تا منیم چی هم پنبه
غذا شادونه تری بی زحمت میشه. مطابق میشه. نمیشتمش. من برنده درست کنم. من رو بیشتر. همین. ولی غذا شبه میشیم دست منی. Bio. من شرمنده همونی خواستم اینطوری بود اتفاقی خدا نخواست شرمنده شیطون شرمنده من هم رفتم تا دکتر خیلی تلاش کردن مالوه چومه میو و خدمتی ما خواهی مشکلی داشتم دل نگرم من خدمت گفتم ای بچه گاهی قلبش نزید جاخه هم داشتم بگی یه داخل یه نوعی بجی تو بیا همین ما کسی نکنیم هم سرتو بزنیم این زحمت تو بین را سه نوعی باز بچه داره بود تو می گفتی مشکل دارم بیان روم دوره دوندری دوره طبیبی دوره هم خطه زب کو هم سپایشی مالی وزابی ده هم عملان نگرم را هم تاره هم بیان سپایشی هم بیان خطه زب کو دایی بسر دنیا جان چندی سیمان ننجی کی کار اومدی بعدم ما پیش شدم چیش ندام ایستا درگرین پخه بچه تا بین را گفتم همچون کاری همه بود در من زانه جو گفتم تمام میبینم اول سلامتی و تو به نظام من نفت داره بخوری؟ نظام؟ ها؟ نه کمش داره خوری نفت یارم کنم سردی ناری خدا اولی شرده یه برای خود نفت یارم هیمنش نه نیمه شو؟ نه کمش یارم شو سردی بود چومن اولی من خواست گوریش خیلی بونزه گفتم سنه خواهم مکرم کل هنگی 10 سالی چه دزدینش مرد نوهن داشتون در این چند سال چی در خدمت بی قلبون تو نزد من سپارش شدم گفتم ای کل قلب زدی یه نوه وقتی خیلی چه یه بسید بجید بیای ما پیس یکنیم یه زحمت چه بینه را تو در دومده این مشکل داره که اولیش مشکل تخرای چی و بینه را دوندری بود طبیبی بود خود در زنجار بود تا ای بسه سالم ساعتی هاشون گم خودم زیاد مکن نه زور بذار همه سپاهش نوشتون تا آقای مده دنیم دوی بشنه دنیم تو دومی در خیدونی الان یه چند چه بچه خیلی چینی دونی سند خیلی یو هم دیر از دونی هم پای دو این چرده یا هم پای خیلی مشکل کوی بی رو در خواهم مشکل برنده این کنم برنده او نیستی بارا سرا او بود میان دونی سنگین آیده دولت برای تو بیوزه هم بسه بسه این کار ما چه دی ماستر مولد ازی ایما تا هر گاه تسی بسه زب کنی نباسی عقب چه دی شی بچه دی بگی بابلا کرده یه زای زن بده منی ترم بسه بیایم مواد گفتم مشکل دارم تو محل ننه من گفت مشکل داشته بی دوره دوندری دوره طبیبی ساعتیت چردم ردم ده
مشکل تایسو کار در دست خود از یاد چیزی خود بس تبین رای. نه درد سبی تو چیزی درد نبی. یا دیگه نخواست وی ما اولاد بگیری بیا. ما خواست نوی وجود مای بسمون خمون اجازه داشتیم. کلگی چند سال چی مای به حسابی تنه قلبش نزن. من ساعتی هستم گفتم یه نوی ما خیلی توجیمو بیا پیس کنیم زحمت ما بین را. دی کار چه سیسه. من نگون دوره دوندری. ای خیلی بس داره بود. پدر سیسی ما هم تایید ما پرسونی گین نکره بس داره تای زنزون داره گین پاکا. بسش بین را. ایسو میمونه و نارات همه او بمو. میمونه سیسه خط زیاد چدی. بس نه بس نه چایی بی نه چی بی تو بتون یخینی. خط زیاد چدی سیسه. من شرمنده هم دنون تکنم تمام تلاش می‌کردم. یک قسمم نبی. خیلی دویدرن رفتم پیاناش. نه خلاص کنه شرمنده نکنه. تاسی بس زبکنی همون منوی موبی بگی با ما گفتن نه مشکل دارم برای کرد هر زار دلتی خواستن بده. اما گیم نه. این مشکل دوره دوره طبیبی ده هر قسمت داشتی ایسا در خود خرجند جا بسه چیزی خود بین بردیش. خود مال سنه خود بسنه بین بردی خود مال نه بسه بیدی چه معلوم بچه دی بیناشی مریضی بگی هیوی بینو تیدوندو تا بسه تا بین را تیدیتسی بسه نشوخیه اما ای زحمت چه شکری مایی تنز ایلی نه سیه بسه بی سیه نوی بی پای زحمت چه بین برسید ماما اولا وقتا کرد گفتم چه مشکلی مگی اما گفتم دوی دوندی گم خب از نظر دکترم حسم وقتی پیانو خب کنم تای یه ده مشکل من دست خود بچی بس نبین بردی نیما هنده سنشه باش یگوی من میرو بگی برای با نوی خود با مشکل دارم تا تایده بیرون را ایما اگه دوره دوندی اومه خدای چی ماسی سی بچه نگین که تون رو بایستی تون ده خطا زیاد کنی بچه نوره زیاد ببین برای و تلیسی نه بس بیت خرجند جا چند تا اولاد اوردی و بین رای باسی به یه خطا زب چید هم دوستش من داشتی ایما غنم امستن نارات کنی سه بچه هر قسمت داشته بود خدا بخواه جان هم ما وی واپس خطا زب کن نه پیری که من نه ما نکرمون پیری نتو ایما یه نوی خیم دلتی خواه زبطی کنی دلی نخواه تجاق تدی بر اما من سیل نوی چو این زحمت ما بین را کل مولی چند بیانه چشی چه سیل نوی بی من هنده استرمینه بیشتر من هنده نیاسمی نمیام میری نیست دوستش من دارم و اسی پیش چه دیگن آواز نکره بچه داره نوی خواه بیارسیش من هنده این شوچ ده من ده آتونگی میره ده باید بیشتر ده نون ده خواهم استاد ده نیام میری نهت نیام چون چوی سی بسه کلمت تجرم استاد اگر نیتایستی بسه زب کنی بسه مال تجرم ما چردی بگی نه ولی اونی رب کرتب را زن بده تو ما یخینی چردی جردن خود ده جردن کرمو اصلا مایی نیفتی نکار داری نمیه میریم یا زونی نو دست داری یا بچه نو دست داری و تلیسی این تاسی زن بچه زب کنی بگی شینی کنم بلا فیچه خب تکو فیچه بچه تبکو این کاریت نیست هرگاه این تاسی بچه زب کنی نخواستی اخ کنی نخواستی کنی چی ما ایمان ده ایلی بیو نیست نباس بچه ایمان بین بردی نباس چه بیمان مسخره بچیدی ما در ایلی بیاو نیستون در کار هم آره پسیتی خواه با پخیچی که چی خیلی پسیتی سمده ها تی کار تدونیت مشکلیت سیت نماری یا بس یا خیلی او بی
بیا برن داخل بیا نه داخل بشین. نه بیا نه خاله نفت رو بخوری سگ، نه بیا. نه زشته دیری بیاو نیستم مادر، ده همه زشته. چرده زشتی، این خانم ناراحت چون بود. چی کار چیزی سلم خانم مکتبه خانم از این پس ناراحته یه زنگ پویه مادر ما نه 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 ما تقصیر کار خدا یه مشکل داشت درست کار انشالله. خدایی به هر حال مشکل نه حلی من بوده. ساعتی چون گون خطا زب کو گب مشکل در گون دون دیری کو فجان به عمل بسار ای بس دونی تخر سبزی کلام 10 سال ده مزرس علاقه داشتم قلبش نزدیک میوه همسا و من گرم بیوشی که کلگی دی مای نوخه گیم بس داری گنی بون سال تا بینان را گیم جا جرت بس چیلی دوره دون دیری این مای نوخه ای بس زحمت بین رایلی بخوی چشی بیاونه چشیده سی نوخه هر ستاره چتی ای نبودی بسا بارون را یعنی سی مر دون نبی مر صاحب نبی مر گوشمو بگی مادر دکتر هی همه چی هی به هر حال زمانی بره کاری بره الان این خانم ناراحتی بود نه ناراحت هم هم احترام داره تنها دارم احترام او خانم هم دارم تو درستی بگو هم درستی بگو اگر تو اشتباهی کنی میگم نباید هی حرف بزنی احترام هم دارن نه بله. ای بسه ما نبین الان ما رو بسه اونیم بعد نه مسافرتی قبولی کنیم بسه یاران سنه ها. ما نوامون بخواستیم جپوش بیا کنیم بیا بشی زحمت زشته الان تا بین یه غذایی بخری نه نه ای چنو؟ چی این کار سختی سیمون سیکو مادر زشتی بیا بشی وای برم مایت چه نه آره ما پیس کنید ها. بیا نوه بجی نه کنیم هم من زحمت توکل شب بر چشم خلاصه گوشمو بگی پیس شب کنیم گوشمو بگی ها خانم الان ناراحتی بود ما این خانم هم گفتم احترامش داری؟ یعنی خار این ساس بس زینه ناراحتی هم داره ناراحتی داره خب، به هر حال من- هر زنده مشکلی داره سکو. نه نیبو با حل اون مشکل ارام جو بیدی خب. دوره دون دیدی بگه باز بینون تی دون دور رفتیم تی دو پیش دکتر هم رفتیم ده اتفاق بس حالا ما بازم که خوش سالم اتفاق نه واسه خوش بازم شکر بیا سر ببرن داخل بیا نه سردم یعنی خیلی خرکنی برای نه سردم نمیام اصلا سردم یعنی خیلی خرکنی چون که کار کردی سر وزیره این کار سر وزیری دار ببریم بشین زشته ها این کار سخت یه بس سر بین برات لیتی بس نه تقصیر هنه نه تقصیر مبی پس تاسیش خدا داد نخواست خاصی تقدیر نبی تقدیر ما خدا نباشه چه از بخیر نه به راه پیداش تزکو کنیم نه تریز نیخوام اگر ما بدون اسمی تخی ایتسنه کن دل خری کنی نیاوردم تیگو بگون زختی ببین آرامشش بده مثلا وزیر سر سر وزیری په ما خدا نه حالا تو بشینی نه. حالا به تو میاد تا ما الان خانواده اون ناراحت الان صبر کن الان حقیقت میبود هم الان بابا الان خون به ماشین خود ایسا چشمی مادر چشمی ها ای قرض کرده خیلی مثلا الان ما خیلی بود سن خو الان حالا ها ما احترام شندوریم احترامتون هم داریم حالا نه اونه تو ناراحت نبود تا ما خیلی هر کارش کنم بیا گوشی نشینم اصلا هیچ ناراحت نبود دوباره خیلی اصلا نه اونه قدیمی فکری کنه هیچ ناراحت نبود این کار حلی بود ما اصلا دوزنات ناراحت بود یا ناراحت بود ما خیلی زندگی کنه سرش نی بود اصلا در قدیم سرش نی بود تو همینطور که ما تو دل مخاطب بسید داشته بود حدش خاصی نوی داشته بود اصلا هیچ نگران نبود هستی کن بیا بشین یا تا برسونوش لاغر برسونوش سرده تا ما برسونوش بیا محلی نه بشی نفسه که بخون تا الان بیا پیدا دقیقه ما رفتیم در اومد
این زن غیر تلاخی زن اجازه بسنه تزارکن باز بیاد نزدیک همه چی متیو مادر منیم علاقه دوست دارم و نه دوستان داشته بود نه ناراحت مکن من وزای زن نه نیست چطوره ما زن 10 سال از عروسی نکردم بعد 10 سال من زن بیام حالا زن قبلش به ما گفت این مشکل دارم خب من گفتم حالا بچه خوش سالنگوری که گفت بچه بازم اتفاقی شو است ما باید راه حل شم مشکل چه حل کنیم افتخار ای تو این کار سری رخ دوسیته خاصی دیگه از اون صاحب نناشتی یکی نناشتی تبلیغ شکنی یه دکتر کار حلی با انشالله یه هم شاید ما شکست سیمو سخت آقا سختی زنه در نیخوام تداشا ببرنی تر با همون زندگی کنی الان بیا بریم بیشینیم نه اصلا نیخوام یعنی خیلی خرکی بریم حالا واسه ما نیتر بسته زب کنی وجدیال مخوام عقبود لاخه داشتن دوه دهی داشتن درمو داشتن وجدیال بگی نیترم بسته بیار مشکلی اشترکشی نیتر بسته زب من بیایم برای مردم برای خودم بکنه باید بسته چه جبن بسته سیدی صاحب چیز نرد زن نردانی سیدی کاری مستدی مردم سرزن بسی مایی
سردی خدا شکر دی. اصلا تو مادر مو وقتمون رو گویی اولا کنم یه سرش بزنم هم نور هم در گفتم اتفاق بست خواهم از نزدیکی بوید اصلا من اوزم خواهی سنو در هیده مادری ما هم این همینطور که ما تو ناراحتیم من نخواست تا در بیارم تا خیلی سن رو زیاد هم ناراحتم همینطور که ما تو ناراحتیم سی به هر حال سی ای بسه هم در قسمت نبی مادر هم ناراحته هی و میگو تو خانمت نبرتی دکتری نکردی ما بالا تحت نظر دکتر بینیم در قسمت نبی اتفاق بحث الان ما چی کنیم خیلی بکشیم بگیریم این راه نار هم سنی اگرشته من احترام هم دارم احترام تنان همینطور که ناراحتی با این زیانه هیچ کارش نه یعنی به هر حال هم آروم و هی خود ناراحتی بود بازنده بالای حالا یه هفته دوای اجردی اینطور اگه دل می‌خواست یه نوی داشته بود هم به هر حال یعنی و میگه چند سال 10 سال هم یه مثلا چی نوشی هم دوست داشتی با خانم حالا به هر حال باید سعی کنیم میگم حالا مو اون خانم خوشی میخوام بچه داره و بومینه دارو مثلا ما حالا قصد بچه چی هم نداشتیم من همون سبز اون حالات زیه از این نکو چی خیلی مثلا فکر من ناراحتیمون نبا خدا هیچ ناراحتی هم نوری در زنده اونه کنی روال عادی هی به هر حال هی سر کاری میهی سرگرمی باقی می درخت یعنی همین آینده می نمیشه نیست نجانی خونده هی بالاخره سنی اگه نجانی و همساعت بهش گفتنه که تو هم ناراحت بودی ادی ما نیخیم به خاطر ما زندگیمون دوری میگیم این هم دارم اون رو خدا کاری کردی اصلا ما یاد مورد کی نبینیم خدا ناراحت کردیم نیستم گم سرده یه نمونه اندازش برای خوبه نه خوبه که نه شما گفتم من سلیقه من کاری که اصلا این همیشه حالا هم بر حسب سلیقه خودم در اونم من چطوریه یعنی چیه یعنی چیزی همین زرپوش نه همین یه زرپوش نه هم گفتی بسویا یعنی خیلی ناراحت بودی چه ولش کن یه نفر اینه بپوش من خوبه نه خوبه من بری ها امتحان شو که خیلی ناراحتی کنی چرا در زنده همینه رو هم خوشحاله رو غمگینه به هر حال اتفاق هم این دوران هم میگذره این هم سپری بود ولی این بپوش من خوبه ولی تا اندازه شو به خوبی تا من شو پس هم چو کنی ببین که وارد داریم این انا خوبه تابلو شده یه مثلا گفت آسینا ولی به پا اندازه شو سوری یه خورده بلند میری توری من توری؟ نه خوب ها؟ این هم بوش نه هم بوش نه خوب ها ما با او مغازه دار صحبت شد با یک کم زیاد دار به آواز شد گیس مسئله نه خدا که قرار به ادام کی به ماشین روسی بزنه نه زهره انشالله پناه برخواه هر چی خوش خواست خوبه؟ اینو عبیر رنگ شو نخون مطابق رنگ بس کنم رنگ شو بینی؟ ها؟ مشو پلاسیم شروع هیچ نگران نبود اصلا مشو همون رو واسه هده هر کوچه که اون پلاستیک به این مادرم خدا مادرم دستنی اشگرشته دوست داره هم باید به هر حال او در همسان ناراحتش یعنی هم دلپری داشتمه هم ناراحت باشن صحبت شد گوید که نه بخوام یه خورده گو بشه احتیاط کنیم گم خدای ما احتیاط هم ده اتفاق است بازم ما داریم سعی کنیم تلاشی کنیم حالا ازای رسیم انشالله توکل بر خدا درست شد نفت رای تیمونی شو تا برزمش میشه نفتی خورده ترسیم شو
قرصت خریدی؟ آه. یه چی ده؟ صبح انشالله زی برای هم سونوگرافی رو بگی که ده انشالله مطمئنه اون انشالله خود سالم بوی برحال بس هم زنده اونه که نیم حالا با بچه خدا دامو شوش نامو هم هی به زنده اون ادامه اید ما چه چنین چی باید هستی دوی هرچی مثلا بچه حالا ما عدد چیز نگران نبود اصلا فکرش هم بکن صبح انشالله برای سونوگرافی رو بگیری نامش دوری نامش دیدی؟ بیاش سری که من نامه گم شده گم رو بیو وقتی ده صبح مطمئن پیچونام تراک هم خالی تا منم صبح زنگ میگه یه سرویس اوگار تراکتور یه خالی رو بی